فرده کمک خاله کن فرده اینا کمک کن از شهری اینجا بله دفعه بیاد به قرآن قشنگ میگه یا کار دارم فقط ما داریم این داریم ملس داریم گوش داریم حال میده این بالا 40 میلیون غذا قیافش یه جور شد یعنی که الان دو تا باید بزنم؟
قانون شما نه اصلا قبول نیست همین داشتیم میبودیم هم میدیم همین دورش بابا این چه سمیه نصفه شد سیب زمینی ها من امیرالی خوردی بعد تصمیم به چهار به ترکی بگو به ترکی بگو مامان دیگه یه مالا اصلا نقلات کدامش بیا نرو اشتباه در هر صورت بگیریم با حواله نمیده زمانت پیش کردم یه چک دادم اسمت مقاله رو عرشد بیتی چرخی نشی کار مشغولت باشه میگم کوچیک آره
زمان خوشحال یکی های آسیو اگه تونستی آدم یه جایی فیلم میگیری